سفر مرا به در باغ چند سالگیم برد و ایستادم تا دلم قرار بگیرد. صدای پرپری آمد و در که باز شد من از هجوم حقیقت به خاک افتادم. و بار دیگر در زیر آسمان مزامیر در آن سفر که لب رودخانه بابل به هوش آمدم، نوای بربط خاموش بود و خوب گوش دادم. صدای گریه می آمد. و چند بربط بیتاب به شاخه های ترپی تا می‌خوردم. و در مسیر سفر راهبان پاک مسیحی به سمت پرده خاموش ارمیای نبی اشاره می‌کردند و من بلند بلند کتاب جامعه می‌خواندم و چند زارع لبنانی که زیر صدر کهنسالی نشسته بودند مرکبات درختان خویش را در ذهن شماره می‌کردند. کنار راه سفر کودکان کور عراقی به خط لوح حمورابی نگاه می‌کردند. و در مسیر سفر روزنامه‌های جهان را مرور می‌کردم. سفر پر از سیلان بود و از تلاطم صنعت تمام سطح سفر گرفته بود و سیاه و بوی روغن می‌داد. و روی خاک سفر شیشه‌های خالی مشروب، شیارهای غریزه و سایه‌های مجال کنار هم بودند. میان راه سفر از سرای مسلولین صدای سرفه می آمد و کودکان پی پرپرچه ها روان بودند. سپورهای خیابان سرود می خواندند و شاعران بزرگ به برگهای مهاجر